خب تو این قسمت من میخوام آموزش فیزیک ساخت بادی رو توضیح بدم. من از اینجا کیوبی که اینجا هست رو حذف میکنم، از قسمت شیفت A مش یه دونه آیزو اسفیر وارد میکنم، از اینجا ساب دیوایدش رو به 4 افزایش میدم، میخوره زوم میکنم و شید اسموث رو بهش میدم و این ظاهر خیلی خوشگلتری داشته باشه. آبجکتم از اینجا انتخاب کنم و از قسمت فیزیک بهش ساخت بادی رو اضافه میکنم. من اگه از همین ابتدای کار پلی رو که بزنم این به سمت بالا و پایین حرکت میکنه. این دلیلش هم به خاطر این هستش که اینجا توی تنظیمات سافت بادی تیک گوال فعال هستش. من اگه این تیک رو غیر فعال کنم و برگردم فریم اول، پلی رو که بزنم این به سمت پایین حرکت میکنه. خب فقط اینجا من یه دونه زمین اضافه میکنم و این را میبرم به سمت بالا و به زمین هم کالیژن میدم که برخورد شونده باشه و از اینجا پلی رو که بزنم این دقیقا به زمین برخورد میکنه. و فقط این که من اینجا یه متریال رنگی هم بهش بدم، مثلا به این رنگ در بیاد و از اینجا هم خود رنگش اوکی کنم. خب من پلی رو زدم و این به این شکل در اومده. یه فرم خیلی بدی داره و اینکه در هم بر همه، یعنی این اجزای ساختارش در هم فرو رفته. برای حل این مشکل ما باید وارد تنظیمات فیزیک بشیم. از اینجا من تیک سلف کالیژن رو میزنم، این باعث میشه که این در هم بر همه دیگه برام اوکی بشه و یه همچین فرم خیلی بهتری رو به ما بده، دیگه اون فرو رفتگی ها رو نداره. که خود همین سلف کالیژن تنظیمات خودش داره، مثلا از قسمت محاسبه کردنش این روی اوریج باشه و اینجا بال سایز برای محاسبه ساختار کل شکلمون رو داره. از قسمت استیفنس که میشه همون سفتی و سختی جسممون، مثلا الان روی یکی، خب من این رو به 0 کاهش میدم و ببینید اتفاقی که میفته اینه که دیگه اون حالت سفتی رو نداره و دیگه کلا خیلی شل پخش شده. و پس شما اگه این رو زیادش کنید، حالا میتونه بیشتر هم باشه، این میزان سفت بودن بیشتره. خب یعنی اون فرم خودش رو حفظ میکنه. دمپنینگ هم همچنین، این برای هماهنگی و تعادل میراییه که توی قسمت فیزیک باعث کاهش دامنه نوسان میشه. خب که این هم معمولا روی همون 0.500 باشه اوکیه، که این هم میتونید با آزمون خطا ببینید که چه تغییری توی همین فرم و ماهیت جسممون شکل میگیره. خب برای اینکه تنظیمات خیلی بهتری رو بتونیم روش اعمال کنیم، دیگه ما از قسمت سلف کالیژن اینجا نباید مقادیر رو تغییر بدیم و من از اینجا وارد همین تنظیمات اج میشم. اینجا میتونم از اینجا تیک استیفنس رو بزنم و از قسمت شیر هم میتونم اینجا میزان سیفتی و مقاومتش رو از اینجا براش تعیین کنم. خب اما قسمت هایی که برامون خیلی مهم هست، مثلا همین بندینگ اینجا، این روی 0. خب من این رو به 1 افزایش میدم، ببینید این میاد پایین و میبینید دیگه همچین فرمی بهمون میده که حالت که ایستاده تر هستش، یعنی اون حالتی که خیلی پخت بشه و بره پایین رو دیگه برامون نداره، یه حالت ژله‌ایه میاد و به ما یه حالت ژله‌ای رو بهمون میده. خب حالا اگه من این رو بندینگ رو به 10 افزایش بدم، به شکل توپی میشه، ببینید میاد پایین و اون شکل توپی شکل خودش رو دیگه کامل برام حفظ میکنه. پس شما میتونید با بالا پایین کردن این مقدار عددی این قسمت ها تنظیمات با آزمون و خطا میتونید به این نتیجه برسید که کدوم فرایند کاری به کارتون میاد. خب مثلا از قسمت پلاستیکی بهش همون حالت ماهیت پلاستیکی بهش میده. خب من این رو به 3 افزایش میدم و میبینم که یه تغییرات خیلی عمده‌ای توی این قسمت نحوه برخوردش به زمین برای من انجام داده. قسمت دمپ هم که گفتم برای تعادل میراییه که توی بخش فیزیکه. از قسمت پل یا پوش من اینجا یه دونه جدول فیزیک براتون میذارم، ببینید با بالا پایین کردن یک سری مقدار عددی، خب این میتونید اون میزان شتاب و میزان لرزش توی اون فرمش رو با بالا پایین کردن این اعداد میتونید این رو براش تعیین کنید که مقدارش به چه شکل باشه. خب اما یه کار که باید انجام بدم اینه که من میخوام از این کپی بگیرم و تکثیرش کنم. من از همینجا شیفتی رو میزنم و ازش یه 2 تا کپی میگیرم
خب برای اینکه این توپا وقتی میخورن زمین و به هم دیگه برخوردی داشته باشن باید براش تعریف کنیم دیگه. خب پس من روی هر کدوم از اینا بهش تیک کالیژن رو میدم. کالیژن یعنی همون تعریف برخورد شونده. خب که من پلی رو که بزنم این وقتی بخوره زمین اینا به هم دیگه برخورد میکنن. اگه تیک کالیژن رو نزنید اینا به هم دیگه برخورد نمیکنن و از هم رد میشن. و همونطور که میبینید موقعی که برخورد میکنه حالت فرمش تو هم رفتگی داره. خب به این شکل این برخورده برامون ایجاد شده. خب من پلی رو که میزنم این تا یه جایی میره و داره کش برامون میگیره دیگه. خب برای اینکه این حالت کندی که توی نوار تایملاین هست رفع بشه اینو میتونید آخر کار بیاید پایین و از قسمت کش ببینید اینجا فریمتون رو تعیین میکنید که از کجا تا کجا باشه. از اینجا باید بیک بگیرید. بیک که یک بار بگیرید این قسمت قهوه‌ای رنگی که هست توی نوار تایملاین خب این تا آخر پر میشه و هر جا جلو عقب کنید دیگه خیلی روون میتونید انیمیشن رو ببینید. چون ما انیمیشن داریم حتما توی بخش انیمیشن بیک کردن مهمه. یه چیز دیگه که خیلی مهمه من بارها گفتم اینجا تیک موشن بلور. خب از قسمت رندر تنظیمات رندر تیک موشن بلور رو هم شما باید بزنید که حالت تاریک و محوی هم داشته باشه. خب یه کار دیگه هم میتونید کنید برای اینکه این برخوردها به هم انجام بشه. اینم خوبه اما یه روش دیگه که وجود داره اینه که من اینجا تیکه کالیژنش هم بردارم و برگردم فریم اول. من برای اینکه از این دوپلیکیت کنم و کپی بگیرم وارد ادیت مود میشم، مطمئن میشم که کلش انتخاب شده و اینجا شیفتی رو میزنم و ازش کپی میگیرم. حالا اگه اینجا من پلی رو بزنم و این بره پایین ببینید یه فرق خاصی تو این وجود داره. خب این میزان محاسبه برخوردش و فرو رفتگیش یه خورده دقیق تر هست، یه خورده طبیعی تر هست. وقتی شما از قسمت ادیت مود تکثیر رو انجام میدی فیزیکی که توی برخوردش داره خیلی طبیعی تر برای ما انجام داده. پس به این نکته هم خیلی دقت کنید که به این شکل هم شما میتونید تکثیر رو انجام بدید که یه همچین حالت خیلی باحالی هم داشته باشه. بچه اگه تا اینجای ویدیو خوشتون اومده حتما برام لایک و کامنت بذارید. خب من برم برای بیک کردن اینجا همین تا مثلا فریم 150 حالا کامل هم نمیخوام بیک کنم که اینم پس روی 150 باشه و اینجا من بیک رو میزنم که این فرایند بیک کردن رو شما ببینید. خب بیک کامل شد. الان من ببینید این نوار رنگ قهوه‌ای که گفتم توی نوار تایملاین ظاهر میشه و از اینجا من جلو عقب که کنم این بیک برای من انجام شده و یه انیمیشن خیلی روون و درستی رو دارم. حتما برای اینکه بخواید خروجی بگیرید رندر بگیرید باید این بیک کردن رو انجام بدید.